دایرکت من ترکید از بس گفتین هایلو RS4 پلاس رو بیار آنباکس کن. همین اول ویدیو بهتون بگم اونایی که دنبال ساعت زیر 2 میلیون تومنین ولی زبان فارسی براتون مهم نیست، قطعاً بهترین انتخاب هایلو. دارای هایلو کجان؟ قطعا دارن این ویدیو رو نگاه میکنن. هایلو با کیفیت ترین ساعت های میان رده شیائومی رو تولید میکنه، هیچ شکی درش نیست. همونجور که سریای قبل این قضیه رو نشون داده با خرابی نداشتن، یعنی یه جوری هایلو داره ساعت تولید میکنه که تو اون رنج قیمتی اگر از این برند خرید بکنید قطعا یه چیزی رو خیلی مطمئنید که دیگه این ساعت خرابی تو کارش نیست. بریم جلو. امروز هایلو RS4 پلاس رو براتون آوردم، یه ساعتی که خیلی سر و صدا به پا کرده توی بازار، اونم با صفحه نمایشش. کد این ساعت هم بهتون بگم هایلو LS11 حساب میشه. بریم جلوتر صفحه نمایش رو ببین چه کرده. خب بریم یه راست سر جعبه گشایی هایلو RS4 پلاس. همونجور که میبینید جعبهش مثل بقیه ساعت‌های هایلو هست. صفحه‌اش 1.78 اینچ AMOLED HD دیسپلی که تو خود سایت هایلو به قضیه رتینا AMOLED HD دیسپلی اشاره شده که اگر صحت داشته باشه، که حالا جلوتر کامل مشخص میشه، این صفحه نمایش کیفیت و جنسش از جنس رتینای اپل باشه، یه روشنایی عجیبو داریم میبینیم. یعنی خواهیم دید که زیر نور آفتاب کاملا همه دیتیل مشخصه و دیگه صفحه 60 هرتز هم هست و دیگه حالا میریم جلوتر کامل براتون توضیحش میدم. صفحه نمایشی که گفتم رزولوشنش 368 در 448 که با ساعت‌های پرچمدار 4-5 میلیونی یکی شده. سنسور اکسیژن خونم مثل ساعت‌های قبلی داره، سنسور ضربان قلب داره، ضد آبم که هست تا 1.5 متر به مدت 1 ساعت. باتریش هم به گفته خود هایلو 10 روز جواب میده. ما میگیم با استفاده شدید یه چیزی حدود 5 روز 6 روز بهتون جواب بده اوکیه. و اولین تفاوتش با نسخه قبلی خودش که RS4 معمولی بود این گزینه است که 105 تا ورزش رو ساپورت میکنه به جای 12 تا ورزش. کد اسکرچ اند چک هایلو رو هم این ساعت داره. خب RS4 پلاسمون روشن شد و همونجور که توی تصویر دارید میبینید یک صفحه نمایش فوق العاده کیفیت با روشنایی خیلی خفن که تو اتاق منم که نورا کم نیست و فوق العاده نورها زیاد هست قشنگ داره جواب کار رو میده. که حالا نمیدونم روشنایی صفحهش روی بیشینه هم هست یا نه. بله روی بیشینه هم هست و فوق العاده شفاف و باحال این صفحه نمایش. همونجور که میبینید رفرش ریت 60 هرتزیش هم فوق العاده جذبتون میکنه. یه جورایی مثل ساعت‌های پرچمدار شده دیگه، اصلا حس اپل واچ بودن بهتون دست میده. چون میدونید دیگه ساعت‌های پرچمدار 4-5 میلیونی همشون صفحه نمایش 60 هرتزی دارن و این اولین باره که ما داریم یک صفحه نمایش رتینای AMOLED 60 هرتز رو روی ساعت زیر 2 میلیون تومان می‌بینیم. از بقیه طراحی این ساعت اگه بخوام بهتون بگم، بندش یه مگنت لوپ شده که فوق العاده با کیفیت و باحاله. اینم اولین بار داریم رو ساعت‌های این چنینی می‌بینیم. قبلا فقط واسه اپل واچ‌ها دیده بودیم. این بند به صورت مگنتی هر جا بخواید تنظیم میشه و خود به خود کیپ میشه و خیلی راحت میتونید از ساعت استفاده کنید. خب از بندش که بگذریم دیگه، پشت خود ساعت 3 تا سنسور قرار داره که معمولا ضربان قلب و اکسیژن خون و حالا قدم شمار و این چیزا هست. این ساعت GPS داخلی نداره و از GPS گوشیتون استفاده میکنه. یه دونه داک شارژر مگنتی هم این طرفه. از طراحی دکمه هم سمت راست یه دونه دکمه گرد داریم و همونجور که میبینید اسکرول نیست و فقط به صورت فشاری این دکمه منو رو براتون باز بسته میکنه و نقش بک رو انجام میده. سمت چپ ساعت هم که هیچی نیست دیگه. اینم از طراحیش. وزنش یه خورده بیشتر شده نسبت به RS4 معمولی که 49 گرم بود. این ساعت شده 53-4 گرم که این 4-5 گرم خیلی تأثیری تو کاربرد ساعته نداره. بریم یه نگاه به منوش بندازیم ببینیم منوش چیا داره. منوش که اول به صورت جزیره‌ای شده. این صفحه نمایش 60 هرتز خیلی جذابه. منوش به صورت جزیره‌ای شده. گزینه اول موزیک پلیر هست که به گوشیتون کانکت می‌کنید و موزیک رو براتون کنترل می‌کنه. تایمر یا استاپ واچ هست. اینم که ساعت شنیشه. تنظیمات ساعت که کامل براتون توضیحش میدم. اپلیکیشن هایلو اکتیو روش هست، رو خود ساعت هست که شما میتونید تارگت مشخص کنید برای
فعالیت‌های روزانه‌تون و بریم بدوین، مثلا دوچرخه سواری کنین، پیاده روی کنین و از این حرفا. دیگه ضربان قلب روی این ساعت هست که مثل بقیه ساعت‌ها که روشنش می‌کنین این سنسور چشمک میزنه و ضربان قلبتون رو خیلی سریع میگیره. این پایین هم به صورت سامری بهتون نشون میده. از آپشن‌های دیگه‌اش این آلارم هست که میتونید تنظیم بکنید. رو خود ساعت هم میتونید آلارم رو تنظیم بکنید برای هر ساعتی از روز که میخواین، هر روزی از هفته آلارم رو روشن بکنید. روی دستتون این ساعت ویبره میزنه. فوق العاده ساعت با کیفیتیه. اصلا این انیمیشناش یه حسی رو بهتون القا میکنه. اینم که آب و هوا هست، یه حسی رو بهتون القا میکنه که این ساعت باید قیمتش فرای این حرفا باشه، باید حدود 2-3 میلیون تومان باشه، ولی خب در نوع خودش جالب. گزینه بعدی پایش خواب هست که اگر شب رو دستتون باشه، یک ساعت فوق العاده باریکی هم هست، خیلی راحت میتونید شب رو دستتون ببندین. شب رو دستتون باشه، صبح بهتون کامل یه سامری از خواب دیشب میده. و اینم گزینه بریس یا همون ریلکسینگ هست که 3 حالت براتون میتونه این کار انجام بده. بعد از اینکه استرس رو پایش کردید میاد اینجا و یکی از اینا رو انتخاب میکنید و حالا به صورت حبس نفس یا جای دیگه یا خواب یا آرامش مغزی نوشته، آرامش درون، یه جورایی مثل مدیتیشن و این چیزاست. با این 3 حالت میتونه استرستون رو کاهش بده. اینم که تمپرچر هست، دمای بدن رو براتون اندازه‌گیری میکنه و به صورت یه نمودار میله‌ای نشون میده. و گزینه بعد اکسیژن خون هست که به صورت 24 ساعت هست، اینم باز به صورت نمودار بهتون نشون میده. گزینه بعد ورزش ها هست که همونجور که گفتم این ساعت به جای 12 تا ورزش 106 تا یا 105 تا ورزش رو پشتیبانی میکنه. رکورد اکتیویتیاتون هست، یعنی ورزشایی که انجام دادین خلاصش میاد اینجا. اینم که تقویمه که تقویم میلادی هم هست. ماشین حساب بالاخره به ساعت‌های هایلو اضافه شد از این ساعت. و اینم که گزینه مسیج‌ها یا همون نوتیفیکیشن هست. این کل منوش بود که براتون توضیح دادم. از بالا که به پایین که بکشین مثل همیشه اکشن سنتر میاد، چراغ قوه اضافه شده به لطف صفحه امولد این ساعت. دو نات دیسترب رو که روشن می‌کنین شبا رو دستون چیز نزنه، ویبره نزنه. تیتر مود اضافه شده که روشن بکنین نور صفحه نمایش کم میشه، ویبره هم قطع میشه برای زمانایی که توی کنفرانس یا سینما قرار دارید. واچ اسکرین تایم رو میتونید مشخص بکنید که مثلا تا 10 دقیقه صفحه نمایش روشن بمونه، خاموش نشه. تقویم هست دوباره. ریز تو ویک اپ رو میتونید روشن خاموش بکنید که دستتون رو میارین جلو صورت یا برمیگردونید صفحه روشن و خاموش بشه. گوشیتون رو پیدا میکنید که حالا به گوشی من کانکت نیست. نور صفحه نمایش و بالاخره ستینگ ساعت که براتون توضیحش میدم. از پایین به بالا که بکشید مسیج یا همون نوتیفیکیشن ها میاد. رو به چپ و راست هم که بکشین یه سری شورتکات از منوی کلی بهتون میده. بریم با هم ستینگش رو یه چک بزنیم. خب رسیدیم به قسمت آخر، چک کردن ستینگ ساعت RS4 پلاس. تو قسمت اول ستینگ تایم فرمت رو میتونید از روی 12 ساعته روی 24 ساعته تنظیم بکنید. تو قسمت شو یا همون صفحه نمایش نور صفحه رو میتونید تنظیم بکنید، تایم صفحه رو میتونید تنظیم بکنید، رایز تو ویک رو خاموش روشن بکنید و ویو مود رو تنظیم بکنید که منو رو به صورت جزیره‌ای ببینید. یا حالا این گرده چیه؟ آها این حالتش هم باحاله، این مثل واچ 4 سامسونگ میشه. آره گالاکسی واچ 4 میشه. و گزینه آخرش هم که احتمالاً به صورت لیستی هست، اونم بهتون نشون میده. آره لیست ویوه که مثل ساعت‌های قبلی هایلو میتونید منو رو کنترل بکنید. اینم در نوع خودش جذاب هست. سایز ریکونایگ اگر روشنش بکنید خودش خود به خود ورزشتون رو تشخیص میده. مثلا میفهمم الان رفتین بیرون و دارین پیاده روی میکنین، بهتون آلارم میده که آیا تو پیاده روی هستین، شما میگین یس، دیگه به ورزش ادامه میدین. لازم نیست برین از تو ورزش ها خودتون انتخاب بکنید. یوزر پرفرنس هم که رابط کاربری ببینید چیا داره. دو نات دیسترب رو میتونید خاموشش هم کنید، تیتر مود رو خاموشش هم کنید، کنترل سنتر میتونید اون اکشن سنتر بالا گزینه‌هاشو کم و زیاد بکنید، یا ویرینگ اوریشن رو دست چپ بسین یا رو دست راست، اینم براشون تنظیم میکنی. اینم اوکی بود. تو قسمت سیستم هم که مثل ساعت‌های قبل با تو ریستارت و پاور آف و ریست، خیلی ساعت باحالیه. صفحه نمایش از قوت‌های خیلی خوبشه. 105 تا ورزشی که ساپورت میکنه فوق العاده عالیه. این ساعت استاندارد CE اروپا داره، پس سنسوراشو میتونید به عنوان سنسورهای سلامتی استفاده بکنید و دقت بالایی دارن به نسبت رقبای هم سطح خودش. و بریم سراغ مقایسه ببینیم چی از رقباش بیشتر داره، چی از رقباش کمتر داره.
خب خانم و آقایون، هایلو RS4 پلاس اینجا با من بود. 1 ساعت با یک صفحه نمایش فوق العاده جذاب و دوست داشتنی که به شخص من خودم عاشقش شدم. واچ فیس های این ساعت رو هم مثل بقیه ساعت ها میتونید انگشتتون رو بگیرید و تغییر بدید. یه سری واچ فیس هاش هم فیچرهای باحالی داره. میتونید مثلا این حبابا رو هر وقت حوصلتون سر رفت بتر کنین، دوباره دستتون یه تکون بدین، این حبابا برمیگردن و خیلی باحال بود این واچ فیسش هم. و بخوام با رقباش مقایسش بکنم، همیشه رقبا رو ما قیمتی میشناسیم دیگه، یعنی میگیم ایشون تو قیمت خودش رقیبش فلان ساعته. مثلا رقیب این ساعت گرین لاین که ساعت گرین لاین اضافه تر از آپشنای این ساعت مکالمه رو داره، اسپیکر و میکروفون داره، ولی کیفیت صفحه نمایشش از این ساعت پایین تره، طول عمرش قطعا از این ساعت پایین تره و دقت سنسورهای سلامتیش هم از این ساعت پایین تره. تعداد ورزشایی هم که ساپورت میکنه کم تره، ولی آپشن اضافه بر این ساعتی که داره اون زبان فارسی رو، حالا هرچند برعکس ساپورت میکنه، این ساعت متاسفانه پیام‌های فارسی رو ساپورت نمیکنه. این یکی از بدیهای RS4 پلاسه. دیگه با رقبایی که میتونیم مقایسش بکنیم تو رنج قیمتی خودش، با جی تب ها یه چیزی حدود 150 هزار تومان اختلاف داره که باز جی تب ها مکالمه رو دارن ولی ضد آب نیستن، ایشون مکالمه رو نداره ولی ضد آبه. باز صفحه نمایش این ساعت کیفیت بالاتری داره نسبت به جی تب ها و 60 هرتز بودنش خودش فوق العاده دوست داشتنی و باعث میشه که از این ساعت خسته نشین. این که رو 60 هرتز بودن من خیلی تاکید دارم، چون ساعت‌های قبل از این فقط تو رنج 4 تا 5 میلیون صفحه 60 هرتزی دارن، یعنی ساعت‌های پرچمدار. ولی این ساعت با این رنج قیمت 1.5 حدوداً صفحه نمایش 60 هرتزی رتینا امولد داره و فوق‌العاده با کیفیته. خلاصه اگر ساعت زیر 2 میلیون تومان میخواین با شارژدهی عالی و صفحه نمایش خوب ولی فارسی بودن براتون مهم نیست، قطعاً بهترین گزینه هایلو RS4 پلاس است. و بازم دمتون گرم که تا آخر این ویدیو هم با من همراه بودین. بررسی هایلو RS4 پلاس رو با هم انجام دادیم. دمتون گرم، شبتون خوش.